پناه میبریم به خداوند از شر نفس اماره و شرارتها و تکبر و طمع و حرص و همه صفات منفیش. بسم الله قادر کل شیء، به نام خداوندی که بر هر آنچه اراده کند قادر است. کرسی نظامسازی در انقلاب اسلامی رو خدمتتون هستم و در بررسی انواع شابلون ها به انواع منطق ها رسیدیم که در جلسه گذشته مفصل به اون اشاره کردم. به طور خلاصه هر موضوعی که ما قرار است در آن ابراز وجود کنیم و ما رو مکلف میکنن که در آن حوزه ورود کنیم و مشاوره بدهیم یا نظر خودمون رو اعلام کنیم، اول تفکیک میکنیم و مشخص میکنیم که آن موضوع مربوط به عالم خلق است یا مربوط به عالم جعل. اگر مربوط به عالم خلق بود صرفاً و فقط از منطق فاضی استفاده میکنیم که همون منطق مدرج شده آقای لطفی زاده است و مورد استفاده همه نرم افزارهای فنی و مهندسی و همه کتابچه‌های راهنمای رشته‌های فنی، برق، مکانیک، عمران هستش. سالهاست مورد استفاده قرار گرفته و در عالم خلق امتحان خودش رو پس داده. بروز شده منطق حد وسط ارسطویی است، اما صرفاً در موضوعات حوزه عالم خلق. و اگر اون موضوعی که قرار ما در اون ورود داشته باشیم مربوط به عالم جعل باشه، به کل منطق فاضی رو کنار میگذاریم و هر آنچه که مربوط به منطق هگلی است، منطق حد وسط ارسطویی است، منطق پارمنیدس و همه اینها کنار میره. تنها و تنها با منطق توحیدی در اون حوزه ورود میکنیم، ورودی رو میگیریم، اطلاعات اولیه رو میگیریم و انشاءالله که درجاتی از تقوا هم داشته باشیم و خداوند فرقان رو در ما جعل کرده باشد، گزاره های مربوط به حق و باطل به طور اتوماتیک مشخص می شوند و تصمیم سازی اتفاق می افته. در عالم خلق تمام حد و حدودها رو خداوند مشخص کرده. عالم جبر است و اختیار انسانی در اون جایی ندارد. همه چیز جبری و قاعده‌مند است. عالم جعل حوزه ثنویت هاست، ثنویت های توحیدی، گزاره های ستون حق و گزاره های ستون باطل. یکی از آنها کار خداست و دومی کار انسان مختار است که جهت انتخابهایش به سمت غیر خدا، هر آنچه غیر خدا است، می باشد. تکلیف جوان مؤمن انقلابی اینه در هر حوزه قرارش دادن، چه در حوزه نظریه پردازی، چه در حوزه نظامسازی و چه در حوزه مدیران، بلافاصله تفکیک موضوعی رو صورت بده. در حوزه عالم جعل ستون حق و ستون باطل گزاره‌هاش رو مشخص کنه و ستون باطل رو بزند و گزاره‌های ستون حق رو اقامه کند. تمام. مورد بعد، پروژه بعد، سوال بعد، تصمیم بعد و به همین نسبت ادامه پیدا می‌کند. حالا همین مطلب به ظاهر ساده رو در طول تاریخ متفکران مختلف، نظریه پردازان مختلف شرق و غرب رعایت نمی‌کردند. حالا به چند تا مورد از اختلافاتی که وجود داره میپردازیم. مهمترینش حد وسط ارسطویی است که گفتیم اگر خیلی ارفاق بکنیم صرفاً در عالم خلق جواب میده و در عالم جعل محلی از اعراب و توجه نداره. هر چی بهش بدیم گزاره و نتیجه اشتباهی و تصمیم اشتباهی رو به ما میده. مثالهای متعددش رو زدیم و به طور سمبل شما نظریه آقای مصباح رو در خاطرتون باشه که فرمودند راه رفتن بین حق و باطل نفاق، اسمش اعتدال نیست. و با این جمله کلیدی مبانی نظریه دولت آقای روحانی رو زیر سوال بردند، پودر کردند. یکی دیگه از جاهایی که قربانی منطق حد وسط ارسطو شده اند حوزه های علمیه است. چرا حوزه های علمی از قرآن خالی شده؟ چون منطق حد وسط ارسطویی و آیه های محکم قرآن یک جا با هم دیگه جمع نمیشن. یکیش فقط میتوانند وجود داشته باشند
در جایی که حد وسط باشه منطق ثنویت توحیدی، منطق محکم و قاطع خداوند نمیتونه وجود داشته باشه. اگر شما منطق قاطع خداوند رو مبنای عمل قرار بدید، هر منطقی غیر از اون پودر میشه و نابود میشه. حد وسط ارسطویی وجود نداره. ما بین حلال و حرام، بین واجب و حرام سه دسته نداریم. مستحب، مباح و مکروه مبتنی بر حد وسط ارسطویی به دین اضافه شده. اشکال داره. شما وقتی یک حکمی که نتیجهش یا 1 یا 0 تقسیم به 5 کردی، اون حکم از خاصیت میفته، اون حکم نابود میشه. چرا این بلا سر حوزه اومد؟ برای اینکه خواستن قرآن رو و تعالیم ائمه رو با رادیکال فلسفه غرب و حد وسط ارسطویی بفهمند و درک کنند. خب ماشین غلط نتیجه غلطی به اونها داد و برای همین نتونستن آدم مفیدی باشن در روزگار خودشون و لایه لایه این جهل مرکب اضافه شده تا به امروز که جرئت نمی‌کنن بهش دست بزنند و یک بار برای همیشه این قاعده نصر رو رسوا کنند و از حوزه بیرون بندازند و بنشونند در جایگاه خودش، ببرند در عالم خلق، در علوم فنی و مهندسی و عالم جبر رو آلوده نکنند به این منطقهای غلط. اولین کسی که مکروه، مباح و مستحب رو وارد دین کرد شاطبی بود. شاطبی غلط کرد، اشتباه کرد. غلط به معنای توهین نگیرید، به معنای اشتباه کردن است. کسی که غلط می کند، اشتباه می کند، نباید اشتباه او را تکرار کرد. بعدی ها نباید راه غلط او را می رفتند. آقای بهجت گفتند این ستا رو از کجای قرآن در آوردید؟ در کدوم منبع، در کدوم روایت این ستا آمده؟ حکم در عالم جبر یا حق است یا باطل، یا درست است یا غلط، یا صدق است یا کذب. بله ترتیب و تقدم دارند، اما اینکه هر حکم رو شما 5 قسمتش بکنید و بگویید مباح مشکلی ندارد، مستحب نزدیک به واجب است و واجب عملی است که باید انجام شود، و از اون طرف برای حرام راه در رو باز کنید و بگویید مکروه است. یعنی چه؟ اگر میخواهید با این روش با قرآن برخورد بکنید، منطق فاضی که خیلی کاملترش رو گفته، بین حلال و حرام 100 قسمت بکنید و از توش 100 تا حکم در بیارید. آیا میشه؟ آیا در اون صورت چیزی از دین باقی میمونه؟ چیزی از حکم خدا باقی میمونه؟ چیزی از عقل و جهل باقی میمونه؟ اگر شما بین کفر و ایمان رو 100 قسمت کردید، چیزی از کفر و ایمان باقی میمونه؟ اصلا میفهمید کدوم درسته و کدوم غلط؟ کاری که سروش میکند، کاری که نسبی گراها میکنند همین بود. منطق مربوط به عالم خلق رو بردن در عالم جل و گند زدند. پلورالیسم دینی، تکثر در فهم دین، اینها همه بلاهایی است و خطاهایی است که از این کار اشتباه صورت گرفته. اینکه شما منطق فاضی رو ببرید در عالم جل، همون چیزی است که هرمنیوتیک ها اون رو میگن و هر کدوم گزاره‌های خاص خودشون رو میگن. مشکلی ندارد اگر هر کس هر گزاره و هر برداشتی از دین ارائه داد. کجای این تعریف درسته؟ هرمنیوتیک میخواد بگه هر برداشتی که هر انسانی انجام میده 1 درجه از اون مدارج تشکیکی است. منطق فاضی که برده در عالم جل ممکنه هزاران برداشت مختلف توسط هزاران نفر صورت بگیره. هرمنوتیک میگه همشون آزادن، ول باشن، بگذارن هر کس هر جوری که دوست داره برداشت کنه. راههای رسیدن به خدا بی نهایت است. نه خیر، قبول نمی کنیم ما این صحبت رو. شما حق ندارید منطق فاضی رو در عالم جل به کار ببرید. چه اونو 5 قسمتش بکنید، واجب، مستحب، مباح، مکروه و حرام، چه اون رو 1000 قسمتش بکنید، هر دوش اشتباه است. منطق عالم جل منطق توحیدی، 0 و 1، حق و باطل، تمام. چرا این اشتباه و بلاها اتفاق میافتد؟ برای اینکه این منطق، این ماشین ذهنی، این قاعده، این فرمول غلط تو ذهن اونها جا افتاده و داره کارکرد غلط خودش
و نتیجه غلط خودش رو بروز میده. ما به عنوان نظامساز وظیفه داریم اولا خودمون رو نگه داریم، فریب این داستانها رو نخوریم. ثانیاً پاکسازی کنیم، منطق فاضی رو برش داریم بنشونیم سر جای خودش. قرآن رو با منطق فاضی نمیشه فهمید. قرآن منطق خودش رو داره، منطق توحیدی، دیجیتال، 0 و 1، صفری که باید زده شود و یکی که باید اقامه شود. متاسفانه تمام رساله های علمیه ما پر شده از این 5 اصطلاح. غلطه. همه اونها باید از نو بازنویسی شود. حکم هر مسئله دقیق باید مشخص شود، یا واجب یا حرام. اگر شما در حکمتون تشکیک دارید، شک دارید، بابت هر شرطی که اضافه میکنید حکم رو تغییر بدید. اگر شرط جدیدی فکر میکنید که در مسئله ورود پیدا میکنه، جوابتون رو متناسب با اون شرط جدید حکم جدید براش صادر بکنید. نه اینکه یک حکم کلی صادر بکنید و بگویید اینجا مکروه می شود، اینجا مستحب می شود، اینجا مباح است. یعنی چی؟ مباح یعنی چی؟ محصول ایدئولوژی لیبرالیسم یعنی اباحه‌گری، یعنی همه چیز رو مباح بدون، هر کاری دلت میخواد انجام بده. طرف میگه من دلم میخواهد اینطور زندگی کنم، دلم میخواهد سبک زندگیم اینگونه پرخرج باشد، لوکسگرا باشد، پر از اسراف باشد. دل شما غلط میکند. در دین ما اباحه‌ای نداریم. در دین یا اسراف است یا انصاف. اگر به اسراف گرویدی یعنی به یک گزاره باطل گرویدی، یعنی گزاره حق رو له کردی. هر کس این اصطلاح رو به کار برد، دلم میخواهد، چشمتون رو ببندید و مهر لیبرالیسم رو بر پیشونیش بکوبید و یادتون بیاد که امام خمینی گفت تا من هستم نمیگذارم لیبرال ها در این حکومت جایی داشته باشند. خطر لیبرالیسم خطر بسیار بزرگی است. از کجا ناشی می شود؟ از این منطق غلط حد وسط ارسطویی، منطق غلط فاضی. اگر بیاد در عالم جبر از اون استفاده بشه، شوخی نداریم. نظامساز اگر اهل شوخی کردن، اهل مسامحه باشه، کلاش پس معرکه است. نظامی که میسازه پر از باگ، پر از اشکال از توش در میاد. دقیق و موشکافانه باید همه گزاره ها رو بررسی بکنه. موضوع مربوط به عالم خلق باشه، حوزه مهندسان، حوزه علوم تجربی و طبیعیات، انقدر آزمایش بکنند، انقدر صحت سنجی فرمول ها رو انجام بدن، انقدر سرکله خودشون بزنن تا حکم حق از توش بیرون بیاد و اون حکم حق مرتب تکرار میشه و تجربه میشه. اما پاشونو بذارن در عالم جهل، سینه‌تون رو سپر میکنید محکم. بقای همه مردم و زنان این سرزمین، بقای همه مؤمنان، بقای انسانیت به اینه که شما مدافع حق و دشمن گزاره های ستون باطل باشید. لذا وقتی به شما مأموریت دادند، گفتن برید حوزه های علمیه رو سر و سامون بدید، چیکار میکنید؟ اول بسم الله میرید اونجا، تمام موضوعات و مسائل رو لیست میکنید. حوزه مسائل مربوط به عالم خلق رو جدا میکنید، حوزه مسائل مربوط به عالم جعل رو هم جدا میکنید و بعد با منطق فاضی که پیشرفته ترین نوع منطق حد وسط ارسطویی است، یه نوع یانگ و فلان و فلان، به حوزه مسائل عالم خلق میپردازید و در حوزه عالم جعل مسائلش رو مو به مو، یک به یک تفکیک میکنید، گزاره‌های حق از باطلش رو مشخص میکنید و هر چه که اضافی است، هر چه که مربوط به گزاره باطله، هر چه که از منطق حد وسط ارسطویی است، همه رو یه مهر باطل روش میذارید و کنار میندازید. فضا رو برای بروز و ظهور گزاره‌های علوم حق مشخص میکنید. شناخت مقدمه کار نظامسازی است. پاسخ به چیستی و چرایی مسائل برای این مهمه. نظامساز چرا خودش رو درگیر این مباحث میکنه؟ برای اینکه وسط تو منگنه گیر کرده،
مثل یک فنری است که از دو طرف دارن فشارش میدن، نظریه پردازان از یک سمت و مدیران و مردم از سمت دیگه. باید توان و قدرت تحمل این فشارها رو داشته باشید. باید هم با مباحث نظری سر و کله بزند و مقدمه، جرعه و حقیقتی که بهش رسیدیم رو ازش پاسداری کند و هم اختلافات و مشکلاتی که با مدیران جامعه برمیخوره با اونها کنار بیاد و کار رو جلو ببره. پس باطل و سحر همه اشکالاتی که معاندان دین مطرح میکنند منطق توحیدیه. مشخصا مباحث منطقی رو وسط میکشید، منطق فاضی رو براشون تشریح میکنید، جایگاهش رو در عالم خلق بهشون نشون میدید و هولشون میدید عقب. برگردید با همون حوزه. در عالم جهل جای اظهار نظر هر نورسیده و هر تازه به دوران رسیده ای نیست. عالم جهل کلمه به کلمش رو تغییر بدید جهانی زیر رو میشه. حق ندارید یک کلمه از اینها رو جابجا بکنید. منطق توحیدی بر این مهم استوار شده. منطق توحیدی، هر کس که به این منطق توحیدی مجهز باشد گزاره های ستون حق رو حق میفهمد و گزاره های ستون باطل رو باطل میفهمد. اگر مؤمن باشد گزاره های باطل رو میکوبد و کافر میشود به آن و گزاره حق را اقامه میکند و اگر به هر دلیل مشکل دار باشد برعکس عمل میکند. آیا هزاران برداشت شد؟ آیا به تعداد آدم‌های روی زمین راه‌های رسیدن به خداست؟ این مهملات رو کنار میگذارید. حالا این منطق نحو وقتی که میاد در حوزه سیاست و مباحث قدرت حکومتی میشه سیاست وسط لحاف خوابیدن. مشخصا آقای هاشمی و آقای روحانی و آقای لاریجانی. چپ ها سر کار باشن اینا هستن، راست ها سر کار باشن اینا هستن، حزب اللهی ها باشن اینا هستن، لیبرال ها باشن اینا هستند، کاپیتالیست ها باشن اینا هستند، سوسیالیست ها باشن اینا هستند و اینا هستن. اینا همیشه میگردن وسط بخوابند، نه قاطع صحبت میکنن، نه محکم صحبت میکنن، نه موضع گیری محکمی دارند. همیشه وسط لحاف میخوابند و همیشه میخواهند در قدرت باشند. ماکیاولیسم در قدرت در جمهوری های بعد از انقلاب اسلامی به راحتی در این حوزه قابل لمسه. این اشکال برای چی به وجود میاد؟ برای اینکه شابلون ذهنی همه اونها داره حد وسطی کار میکنه. بلافاصله هر اتفاقی که میافتد حد افراط، حد تفرید تعریف میکنن و خودشون رو میچپونن اون وسط. غلطه. در هر اتفاق و آزمون که خداوند ما رو در اون قرار میده یک گزاره حق وجود دارد، یک گزاره باطل. باید به گزاره باطل کافر شد و به گزاره حق مؤمن شد. حالا انتخابات میشه. در همه انتخابات ها شما یک کلمه کلیدی میبینید: قشر خاکستری. میگن 5%، 10% انقلابی کاملا. اینها به گزینه‌های جریان انقلابی رأی میدن و هیچ شکی در اون نیست. 5%، 10% هم اینها ضد انقلابند. به گزینه‌های سلطنت طلبی رأی میدن، به گزینه‌های لیبرال میدن. در این هم شکی نیست. این وسط 70-80% مردمند که گیجند، مهملند و هر کس رأی اینها رو داشته باشد قدرت به دست اون میافتد. خب یعنی چی؟ یعنی اون تحلیلگر، آنالیزور احمقی است که ذهنش رو داده دست حد وسط ارسطویی، افراط و تفرید تعریف میکند و بلافاصله یه حد وسطی تعریف میکند و میگوید این درست است. خب کل روند انتخابات با این شرایط غلطه. اگر قرار باشد که شما قشر خاکستری رو رأیش رو به سمت باطل هدایت بکنید که یک رأی غلطی، یک رأی باطلی، یک رأی حرامی رو بدند، خب نتیجه که حاصل میشه یک دولت نااهل، یک دولت ابلیسی سر کار میاد که تصمیمات نحسی میگیره و همون افراد و همه افراد صاحب حق رو با هم به دره میندازد. کم سرمون اومده؟ کم اشتباه کردیم؟ چرا این بلا سرمون میاد؟
برای اینکه مدیران سیاسی کشور ذهنشون رو دادن دست حد وسط ارسطویی. میخواید تغییر ایجاد کنید، باید وارد منطق توحیدی بشید. همه این حوزه ها رو میکوبید، پودر میکنید و میذاریدشون کنار. کسی حق ندارد حد وسط ارسطویی رو از حوزه عالم خلق بیاره در حوزه عالم جبر. همین و تمام، بس، محکم، قاطع، بدون ذره عقب نشینی. این منطق نحس وقتی که وارد رسانه و تلویزیون میشه برنامه‌های یخ، برنامه‌های مهمل، پوچ، ابزورد، برنامه‌ای که تکلیفش معلوم نیست، خنده‌های الکی، خندوانه، دور همی، چرت و پرت. یه حرف قاطع محکم از یک برنامه تلویزیونی بیرون نمیاد. چرا؟ چون سیاستگزاران برنامه‌های صدا و سیما حد وسطی فکر میکنند. میخوان یه چیزی بسازن که نه به این ور بر بخوره نه به اون ور. نه به اصطلاح خودشون لیبرال ها و رفرمیستان ناراحت بشند، نه انقلابی ها. یه چیز بیخاصیت پوچ میسازند. بیت المال رو حروم میکنند و برای اینکه این وسط حقوقشون قطع نشه، اجرتشون قطع نشه، پر از تبلیغات نحس مادی رو مرتب به خورد این مردم میدن. غلطه. این اشکال چرا سرشون اومد؟ برای اینکه منطق حد وسط ارسطویی بر ذهن اونها حاکم شده. میخواید درستش کنید، اول باید با این منطق در بیافتید. منطق رو براشون باز میکنید. اگر قبول کردند که هیچ، مشغول به کار بشن. اگر قبول نکردند که بعید میدونم قبول کنند، حذفشون میکنید، میگذاریدشون کنار و آدمهای به درد بخور و سالم و کسانی که ذهنشون مجهز به منطق توحیدی هست رو در مناصب تصمیم سازی و تصمیم گیری میگمارید. انقلاب اسلامی اینگونه است. خرمشهرها رو اینگونه باید فتح کرد. در دستگاه دولتی چی؟ اگر دقت کرده باشید یه سری مدیر همیشه هستند. دولت‌های لیبرال باشند، اینا هستند. دولت‌های به ظاهر انقلابی و به اسم انقلابی باشند، اینا هستند. ظاهر و سراریششون رو تغییر میدن و هستند. چطوری همچین چیزی ممکنه؟ انقلابی ها، اونهایی که ذاتشون سالم باشه، در دولت‌های لیبرال نمیتوانند ابراز وجود کنند. اصلا راشون نمیدند. و به طور مقابل دولت‌های انقلابی افرادی که لیبرال باشند رو راه نمیدن، بیرون میکنند. پس چه اتفاقی میفته که یه سری افراد با هر دوی اینها میتونن کار کنند؟ ذهنشون فاسد شده. ذهنشون در عالم جبر با منطق حد وسط ارسطویی کار میکنه. سریع افراط و تفریطی تعریف میکنن، خودشون رو میبرند در اون حوزه. آفتاب پرست، رنگ عوض میکنن، اما ذاتشون همون حد وسط ارسطوییه که هیچی از توش در نمیاد. مدیران میانی، امروز وضع معیشت ما چرا خرابه؟ به خاطر این مهمل بودن مدیران میانیه. قدرت تصمیم گیری ندارند، همیشه آویزونند، همیشه میخوان اون وسط باشن. نه رأی قاطعی دارند، نه حکم محکمی دارند. مشکلات همینطور انباشته میشود به دوره‌های بعدی و دولت‌های بعدی. اینها فقط باشند، اجرتشون رو بگیرن، حق و حسابشون رو بگیرن و حق میزشون رو بگیرن و این بلا چرا سر ما میاد؟ به خاطر منطق حد وسط ارسطویی. این منطق نحس، این شجره خبیثه، این فلسفه نحس که هرچه میکشیم از این است. در هنر طرف به عنوان کارگردان شاخص جریان هنری میاد در برنامه و میگوید ما شخصیت سیاه نداریم. ما شخصیت سفید نداریم. همه آدم ها این وسطند. یه چیزای خوبی دارن، یه چیزای بدی هم دارند. همه آدم ها خاکستری هند. امام حسین خاکستری بود که اون همه هزینه داد برای اقامه حق. سفیانی ها خاکستری هند که از هر راهی استفاده کردن، هر ریایی رو به کار بردن، هر مکر و حیله‌ای رو به کار بردن که نگذارن حکومت دست اولوالامر باشد. این بلا چرا سر اینها میاد؟
برای اینکه ذهنشون رو دادن دست حد وسط ارسطویی. موضوعاتی که دارن راجع بهش اظهار نظر میکنن همش مربوط به عالم جعله، همش مربوط به اختیارات انسانیه. حق ندارند منطق فاضی یا منطق حد وسط ارسطویی رو بیارن اونجا و اونجا ازش استفاده کنند. محصول کارکرد و نتیجه‌ای که ازش گرفتن غلطه. هم خودشون به غلط افتادند، هم جماعتی که از اونها به تبعیت میکنن به غلط افتادند و اگر قدرت دستشون باشه کل جامعه رو به غلط میاندازند. خیلی بحث مهمیه. نظامساز این وسط چیکار است؟ ذهن منطق توحیدی رو، عینک منطق توحیدی رو مدام تو چشمش داره. یکی یکی این غلط‌ها رو شناسایی میکنه، میکشه بیرون، محکم میکوبش زمین. اینطوری نظام ساخته میشه. شما فکر میکنید نظامساز کسی است که مثلا یک صفحه بزرگ در دیوار که فقط با چارت‌ها و نمودارها و باکس‌ها و فرایندها با اینا سر کار داره؟ نه خیر. نه، همه اونها در طول زمان بهینه و بهینه میشند. اما اصل تصمیم گیری که چه تصمیمی باشد و چه تصمیمی نباشد، این فقط و فقط با منطق توحیدی میسر میشه. حالا میتونید به کسایی که ارسطو رو تا حد پیامبری میپرستند شک کنید. ببخشید، من شک میکنم. خدایا ما رو آنی به خودمون وامگذار تا صدر و شقاف و قلب و فؤادمون آلوده به منطقی غیر از منطق توحیدی شود. خدایا عقل را به ما هبه کن. خدایا قدرت فرقان رو به ما هبه کن. خدایا شکرگزاری ما رو در فهم منطق توحیدی و گزاره های هر کدام و عمل به گزاره های ستون حق قرار بده. خدایا ما رو مؤمن و در حالی که شاکر نعمت‌هایت هستیم بخر. در امان خدا.